سلام دوستان. یکی نیست به این شیخ فری بگه آخه قلیدون نونت نبود آبت نبود، نیویورک رفتنت واسه چی بود؟ رفتی خیر سرت یه تنفس مصنوعی به نظام نفس بریده بدی، اما زدی نفس ولایت رو قفس کردی. اینم از ریب زدن شیان مذاکرات تو سربالایی نیویورک. هفتمین دور مذاکرات هسته‌ای ایران با نمایندگان 6 کشور که از 10 روز پیش به صورت 3 جانبه و چند جانبه در نیویورک آغاز شده بود نتوانست به سطح وزرای خارجه برسد. این بسیار مهم است که هر توافقی حاصل می شود آمریکا در آن درباره مطالبات خود ذره‌ای مصالحه نکرده باشد. آقا مریض که رو به قبله شد دیگه کارش تمومه. عسلم بریزین تو حلقش خفش میکنه. حالا این حکایت شیخ فری مریض و عسل نیویورکه که بد جوری گلوشو چسبیده. ورق پاره های حکومتی که همیشه سفر رئیس جمهورشونو حلوا میکردن حالا افتادن به لغز خونی و داد و هوا. از ورق پاره های باند کوسه شروع میکنیم. بازگشت مسافران نیویورک با چمدانهای خالی، پایان بدون پیشرفت مذاکرات هسته‌ای در نیویورک. خان هفتم هم به پایان رسید، گره مذاکرات هسته‌ای باز نشد. اوه، تازه اینا ورق پاره های کوسه نشانن. ته خطم حرفشون اینه که آقا این دلواپسا اینقدر چوبلای چرخ اعتدال کردن که فرصت ها از دست رفت و سفر نیویورک و مذاکرات اتمی خراب شد رو عمامه شیخ فری. مذاکرات نیویورک تمام شد بدون آنکه توافقی صورت بگیرد. بنابراین تنها جای نگرانی نتیجه پرونده هسته‌ای کشورمان است. اکنون بخشی به نام دلواپسان به نوعی مانع تراشی می کنند. نگرانی کارشناسان این است که فرصت کم باقی مانده برای نتیجه رسیدن مذاکرات هسته‌ای با زیاده خواهی طرف غربی و شتاب زدگی برخی فعالین سیاسی در داخل از دست برود. حالا دلواپسا چی میگن؟ میگن بابا ته خط نرمش و اعتدال و زهرخوری همینه. از اولم معلوم بود که به جایی نمیرسیم. دیپلماسی ظریف در ترازوی نقد. با رقیب هراسی نمیتوان اجنبی را مجاب کرد. جان کلام این که خنس مذاکرات و فضاحت سفر شیخ فری بعد جوری باندای نظام انداخته به جونه هم. حالا همه این ترس و لرزا واسه چیه؟ متخصص لغوه ولایی یعنی پاسدار شریعت نداری پاسخ میدهد. آمریکا در این مرحله در حال عادی سازی اقدامات نظامی در سوریه است و در مرحله بعدی هجوم سنگینی را متوجه دمشق خواهد کرد. بله، درد عمق استراتژیکه. اینه که ولایت رو داره میپکونه. اینه که دلارام و دلواپس و به حول و ولا انداخته. شوخی بردارم نیست، خصلت عمام پرونی داره. این پیشبینی استراتژیکو از موشکاف داشته باشید تا ببینیم تحولات به چه سمتی میره. با آقای موشکار